دوستان عزیزم سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز هم با شما هستم با یک ویدیو دیگه. به کوچه بلند تهران اومدیم، یکی از بازارهای قدیم تهران. با من تا انتهای این ویدیو همراه باشید. کوچه بلند یک بازار قدیمی در تهران هستش که به ویژه بین افرادی که سن و سالشون یک مقداری بالاتر هستش شهرت و محبوبیت خاصی داره. تقریبا میشه گفتش که تمام اجناس مورد نیاز افراد در این منطقه وجود داره و میتونن خریداری بکنن با هر بودجه‌ای که دارن، از لباس‌های مجلسی، لباس‌های راحتی. ولی خب بیشتر چیزهایی که الان ما داریم میبینیم این هستش که البته پارچه، اما بیشتر چیزهایی که داریم میبینیم این هستش که برای خانوم ها لوازم و لباس زنانه بیشتر از مردانه در این منطقه هستش و خب این محل هم در بین خانوم ها خیلی محبوب هستش. این کوچه ای که الان ما از اون رد شدیم و کوچه اولی که وارد شدیم اسمش مهران هست و روبروی در واقع کوچه مهران کوچه بلند شروع میشه و آغاز میشه. اما کوچه مهران هم جزئی از کوچه بلند به واسطه مغازه هایی که داره به نوعی حساب میشه. به غیر از مغازه‌های پوشاک فروشی و پارچه فروشی که در این منطقه هستن، دست فروشانی هم در کنار خیابون و در کنار این کوچه قرار گرفتن که خب اونا هم مشغول فروش اجناس خودشون هستن و حضور دارن در کوچه بلند. امروز هم شنبه هستش، الان ساعت حدود 2 بعد از ظهر هستش. دمای هوا تقریبا 30 درجه هست و خب هوا بسیار گرمه و چون سر ظهر هم هست و خب بیشتر گرما رو ما احساس میکنیم. دوستان عزیزم فراموش نکنید که اگر ویدیو ما رو دوست دارید حتما لایک بکنید و برای ما کامنت بذارید. اگر اولین بار هم از ویدیوهای ما رو تماشا میکنید و از این سبک ویدیوها لذت میبرید لطفا کانال ما رو سابسکرایب بکنید و برای ما کامنت بذارید که در واقع سابسکرایب شما نپره. ممنونم از لطفتون. دلیل نامگذاری کوچه بلند به اسم پایتخت کشور آلمان هم به این دلیل بوده که دروازه جنوبی سفارت آلمان رو به این کوچه باز می شده و به همین دلیل این کوچه رو بلند نامگذاری کردن. این کوچه در مرکز شهر تهران در جنوب خیابون جمهوری و بین خیابون لاله‌زار و فردوسی قرار گرفته. میشه گفت افراد مختلف با بودجه های مختلف میتونن در واقع در کوچه بلند خرید بکنن و کسی دست خالی از این بازار خارج نمیشه. با اینکه این بازار هم یکی از بازارهای قدیمی شهر تهرانه اما دارای محبوبیت خاص خودش هستش. هر نوع جنسی که شما تصورش رو بکنید در این منطقه میتونید خریداری بکنید و استفاده بکنید با قیمت‌های مناسب.
خب کم کم به انتهای کوچه برلن هم نزدیک میشیم. ممنونم ازتون که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک بکنید، برای ما کامنت بذارید. نظرات شما برای ما خیلی با ارزشه. اگر اولین بار هم هست که یکی از ویدیوهای ما رو میبینید لطفا کانال رو سابسکرایب بکنید و دکمه زنگوله رو بزنید. ممنونم.